اونس جهانی طلا توی یک ناحیه بسیار حساس برای تصمیم گیری که آیا رشد بیشتر رو انتخاب بکنه یا اینکه همچنان به سمت پایین ادامه بده. امروز دوم جون 2026 من مونا قوانپور هستم. ساعت 7:02 است. بریم سراغ تحلیل بازار فارکس و از اونس جهانی طلا با هم دیگه شروع بکنیم و در ادامه اونس جهانی نقره، نفت وست تگزاس به اضافه شاخص‌های نزدک، داو جونز و S&P 500 رو حتما با هم چک خواهیم کرد. خب چه اتفاقی افتاد؟ همونطور که دیروز انتظارش رو داشتیم و گفتم به سمت پایین حرکت کردیم، ادامه دادیم. تارگت دوم حتی تاچ شده، کمی پایین تر هم اومده به تارگت سومی که گفتیم 4433 نرسیده و برگشته. یه شادوی بلندی رو ایجاد کرده، کندل فعلی اومده 50% شادو رو پر کرده، داره میره بالا. تنها چیزی که یه خورده برامون مسئله است اینه که کندل ها خیلی حجمی نمیخورند و حجم خیلی بالایی ندارن، وگرنه از دید من از همینجا میتونه به سمت بالا حرکت بکنه. در واقع سناریوی اولیه‌ای که به نظر من داره اتفاق میفته و مهمتر از بقیه هم هست اینه که حداقل طلا امروز رو تا 4542 و بعد از اون 4583 خواهد رفت و اگر بخواد پایین بیاد بعد از اون دوباره حرکت به سمت پایین رو ادامه میده. یعنی انتظار من براش یک صعوده. سناریوش هم اگر کسی بخواد وارد بشه که خب یه خورده به هر حال میتونه جایی که الان هستیم استاپلاس های بزرگی ایجاد بکنه. اگر در تایم فریم 4 ساعته بخوایم در نظر بگیریم طبیعتاً باید استاپلاسش رو زیر 4442 قرار بده. تارگت ها هم تارگت نزدیک ما 4513 4540 و بعد از اون 4580 خواهد بود. سناریوی دیگهش چیه؟ اینه که از همینجا دوباره شروع کنه به سمت پایین حرکت کردن و بیاد حتی زیر این سطح رو هم بزنه، یعنی 4340 رو هم ببینه، بعد به سمت بالا حرکت بکنه. آیا این اتفاق میفته؟ کدومش هست؟ من احتمال سناریوی آبی رو بیشتر میدونم و به نظرم محتملتر هست که به سمت بالا اول حرکت بکنه تا اینکه بخواد نزول رو اول داشته باشه. ولی به هر حال محتاطانه عمل بکنید. حتما سعی بکنید که تو تایم فریم های پایین تر هم بررسی بکنید اگر خواستید که پوزیشنی باز کنید. اما نقره در چه حاله؟ دیروز اگه یادتون باشه نقره رو گفتم که وضعیتش متفاوت از طلا هست و حتی به نظر میاد که یک صعودی رو بتونه تجربه بکنه. صعود که نه، تقریبا رنج بوده و همچنان هم از دید من احتمال اینکه به سمت بالا حرکت بکنه نقره بیشتر هست. تارگت هایی هم که براش میبینم 77.217 هست، 78.46 هست و به نظرم میتونه تا $80 هم بالا بره. بیشترین چیزی که به دید من میاد براش همینه. اما چون خیلی داره اینجا رنج میزنه سناریوی نزولی رو هم براش در نظر بگیرید در هر صورتی، هرچند که من فکر میکنم ما باید منتظر صعود براش باشیم. ولی خب سناریوی نزولیش چیه؟ اینه که یک دور دیگه به سمت پایین حرکت کنه. خب اون تقریبا میشه گفت نقدینگی‌های پایینش رو تا یه جاهایی رو دیده. 73.14 تا 70.283 رو در نظر داشته باشید. یکم از نظر من این سناریو بعیده. گفتم بیشتر به نظر من صعود رو ازش خواهیم دید. نفت وست تگزاس رو با هم ببینیم. دیروز اگه یادتون باشه گفتم نفت علائم صعود رو داره. یکی از دلایلش این بود که ما اینجا یه دونه تری درایوز داشتیم که واگرایی هم ایجاد کرده بودن و همین اتفاق هم افتاد. تا نزدیک تارگت نهایی که مد نظر من بود رفته و حالا داره برمیگرده پایین. آیا این پایین اومدن قراره که خیلی عمیق باشه؟ از دید من نه. میاد که این گپی که این پایین داره رو پر بکنه نهایتا تا $86 86.7، بعد به سمت بالا احتمالاً دوباره حرکت بکنه. حداقل تا $95 رو من میبینم. برای امروز احتمالاً فقط فرصت بکنه که بیاد اون گپ پایین رو پر بکنه. یه بخشی از حالا این حرکت هایی هم که میکنه خب به خاطر اتفاقاتی هست که دارید میبینید دیگه. صحبت ها و توییت و تو سوشال دونالد ترامپ هست که دارید میبینید چه داستانی رو درست کرده. بنابراین خیلی شاید
بخش زیادیش خیلی تکنیکالی به چشم نیاد، ولی به هر حال دیروز هم روی چارت ما می‌دیدیم که نفت قراره که یه حرکت رو بالایی داشته باشه. و اما بریم سراغ نزدک. اوکی، خب نزدک یادتون باشه گفتم که از دید من یه حرکت رو به پایین خواهد داشت و همین اتفاق هم افتاده، منتها از تارگت اول باز با یک کندل پرقدرت رفته بالا و همینطوری اینجاها داره بازی میکنه. از پایین هم همینطوری داریم تو RSI واگرایی رو براش میبینیم. هر دفعه هم که میاد پایین باز دوباره همون آش و همون کاسه است، چون واگرایی مخفی هم ایجاد میکنه و بعدم یه برگشت رو بالا. فعلا این خط مورب نقاشی ما روی چارت جلوی حرکتش رو گرفته. به محض اینکه موفق بشه کندلی رو زیر 30155 ببنده، از نظر من باید منتظر نزول بیشتر باشیم. همچنان هم شرایطی که دارم براش میبینم به نظرم انتظار نزول بیشتر رو برای ما فراهم میکنه. احتمال داره که امروز هم باز دوباره یه حرکت رو به بالا تا 3553 بده و بعد به سمت پایین حرکت بکنه، اما به صورت کلی من نزدک رو به سمت نزول میبینم امروز. داو جونز رو با هم بررسی بکنیم. اوکی، داو جونز اگر که دیروز یادتون باشه گفتم که همین جایی که هست جای خیلی خیلی مهمیه و میتونه از همینجا برگرده، اما احتمال داره که یه شادو بزنه به سمت 51406 و تا 51336 رو رفته و بعد به سمت پایین حرکت کرده و به نظرم ممکنه که کمی اینجا رنج بزنه تا حوالی 51009 رنج بزنه و بعد به سمت پایین ادامه بده. برای نزدک، برای داو جونز انتظار دارم که تا 50429 پایین بیاد و بعد از اون باید بررسی کنیم. اگر موفق بشه کف 50332 رو بشکنه، اون وقت انتظار اعداد ارقام پایین تر هم ازش داریم. و اما S&P 500 خب S&P 500 همینطوری ریز ریز داره حرکت میکنه و همچنان هم من نظرم این هست که اینا یه خورده این حرکت های خورده مشکوکه، این حرکت هایی که ریز ریز داره اتفاق میفته و به نظرم باید برگشت براش شروع بشه. فکر میکنم که کم کم باید منتظر باشیم که اصلاحش رو از همین جا شروع کنه. ممکنه اصلاح خیلی عمیقی هم نداشته باشه. 7524 میتونه یکی از تارگت هاش باشه و بعد از اون 7442. ولی چون کلا 8 ساعت بازارش بازه، یعنی 2 تا کندل 4 ساعته است، رسما خیلی کمکی بهمون نمیکنه. خیلی نمیتونیم بگیم که با سرعت این اتفاق میفته. صرفاً به صورت کلی به نظر میاد که ما باید منتظر یک اصلاح از S&P 500 باشیم. شما دیروز تونستید از بازار سود بگیرید یا خیر و امروز تصمیم دارید که در کدوم سمت بازار حرکت بکنید؟ در سمت صعودی هستید یا نزولی؟ کامنت حتما برام بذارید که ببینم شما تصمیمتون چی بوده و اینکه اگر که ویدیوها کمک کننده است براتون حتما سابسکرایب رو انجام بدید. ما هر روز اینجا تحلیل ها رو آپدیت میکنیم از بازارهای مالی و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.